به نام یاد خدا، هموطنان عزیز، بینندگان خوب شبکه جهانی آریانا و به خصوص کسایی که در چینل یوتیوب آریانا تلویزیون همیشه گزارش‌های ما را بیننده هستین. خسته نباشین، مانده نباشین. در هر کجایی که زندگی میکنین، داخل افغانستان، بیرون از افغانستان، اما تو زندگی خوش و خوشحال داشته باشین، و دور از دردها و رنج‌های زندگی. میدانم این روزها شاید برای بسیاریا روزای سخت باشه، شاید برای بسیاریا روزای خوب باشه، اما در زندگی باید ما امید داشته باشیم، امید به خداوند داشته باشیم، امید به زندگی داشته باشیم تا بتونیم زندگی ما را پیش ببریم. به گزارش ویژه امروز ما خوش آمدین. ما آمدیم به مارکت ملی و بین المللی میوه‌جات تازه و سبزیجات. در گزارش‌های قبلی هم شما شاهد بودین، ما فروشگاه، بازار چندوال، جایی که گزارش داشتم، زیادتر میوه در سر سرک است. مردم ما میارن به خاطر از اینکه میوه را سودا کنن، یک تعداد مردم با فروش میرسانه و کسایی که میخرن. اما میوه میگن بسیار قیمت است، خریده نمیشه. خب مارکت میوه را میفهمین که از اینجا مارکت ملی و بین المللی است. بیرون از افغانستان صادر میشه، وارد افغانستان میشه، از اونجا میوه میه در مارکت میوه. هر رقم میوه که بخوایی نظر به فصلش هست دیگه. اگر او فصل میوه که در وطن ما شما می باشه که نباشه، از بیرون افغانستان میه. انار، کیله، سیب، کینو، مالتا و هر آن میوه‌ای که بخواهید در مارکت میوه نظر به فصلش هست. میخواهیم که امروز گپ بزنیم با دکاندارا در قسمت فروشاتشان، در قسمت مشکلاتشان. خالی میوه فروخته نمیشه، به خاطر چی؟ مقسم آستا میخواهیم که بریم داخل. گپ دیگه ای که میوه، فصل میوه که می باشه در ولایت افغانستان، باز بعد از اینکه تجار این میوه را از باغ‌ها جمع آوری میکنه و میخرش، میاریش در اینجا، باز از اینجا دوباره و قسم پرچون توزیع میکنه. مثلا کسایی که از اینجا در فروشگاه میوه میبرن یا ترکاری میبرن، کسایی که در روی سرک بعض جاها بعض میوه ها را نظر به ای که در زندگی باید تلاش کنن، کار کنن، بعض مشکلات هست دیگه، که بالاخره اگر کسایی که ماش هم نگرفته مشکل داره در زندگی، یک چهار پر از یک طرف میگیره، میاد در مارکت میوه، یک ذره میوه را میخره به قیمت ارزان، ولی باز به قیمتی که فایده برش برسه، فایده کنه، باز به فروش میرسنه. به همین شکل کار و بار مردم هم خوب میشه، اما در این اواخر و قدر مزه کار و بارام نیست. اگر طرف آجی صاحب بریم که کتشگه بزنیم مشکل نباشه. السلام علیکم، صحت شما بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ چه خوب جایک داری والا، آرام. باش که همین تصویر ما صحیح بیایه، اگر کت ما بخیزی اینجا گپ بزنیم مزاحم خو نمیشه. قربانتان، سلامت باشین، بخیر. این یک کمک پیشتر بین، خیره که یک دقیقه قسم میکنیم ببخشین دیگه، مزاحم شدیم، با عزت باشین. قربانتان، شما هم دیگه همین کار بار میوه میکنین؟ بله صاحب، همونطور است جانا. چطور است وضعیت؟ چطور است بازارها؟ خوب است نیست؟ والا صاحب، طوری که با شما معلوم است، برای فعلا خب بازارها تقریبا خوب نیست. به خاطر خوب نیست که یک تحول آمد، به خاطر همین تحول فعلا پول و پیسه یک ذره کم شده در افغانستان، داد و ستود کم شده، صادرات و واردات ما کم شده. نسبت به مو گپا صاحب یک ذره بازارها طبعا چیز خود داره دیگه، خراب شده کمک. شما خو همین تجارت میوه را میکنید؟ بله صاحب، میوه فروش هستیم. بله. بسیار عالی. فعلا چی است در مارکت میوه؟ مارکت فعلا هر چیزی که است میوه خود داخل افغانستان است، خارجی چیزی نیست صاحب. سیب است، انار است، انگور است، همین چیزا داخل خود افغانستان است. بله. حالا صادرات و واردات فعلا بند است دیگه؟ بند است، بله. فعلا چیزی نمی از خارج صاحب. تشویشی که مردم ما دارن که
در روی سرک هم حتی من خلطای میوه را هر روز در گزارش ها میبینم که مردم ها میارن در سر سرک، اما کسی نیست بخره، میگن قیمت است. فکر میکنین که همین مشکل صادرات و واردات است دیگه؟ والا صاحب هدف اصلی در اینجاست که فعلا مردم همون توانی که داشت همون توان فعلا وجود نداره. مردم در این فکر است که ما چرا خم کنیم، مثال یک پاکت روغن بخریم، یک سیر آرد بخریم، به عوض از اون مثال یک پاکت زغال بخریم، به خاطر که او یک چیزی است که از مرگ نجات میده مردم. صاحب برای خودتون معلوم است که یکم که قیمت خوراک کباب ما بسیار بلند شده، بسیار زیاد در این وقتا افزایش یافته. نسبت به خاطر صاحب میوه دیگه یک چیزی است که عباسانه است صاحب. یک آدم اگر دلشو داشت میخوره، نداشت نمیخوره صاحب. عوض هم یکی دیگه حال ضرورت هم است نه؟ بدن ما شما ضرورت داره که ما باید میوه بگیریم. اما نسبت به اون قدری که باز مثال برای آرد و روغن و تیل نمک ضرورت است، باز عواسانه مهمتر است نه؟ مهمتر است بله صاحب. بله خیر باشین. حالا دلیل همین قیمت بودن میوه چی است؟ همین هر کس میگه که والا میوه بیخی در گور بابا رسیده. میوه صاحب قیمت نیست. هر کسی که میگه اشتباه میگه. نسبت به آرد که ببینید تمام چیز قیمت است فعلا، اما نسبت به دیگه چیزا میوه نیست قیمت صاحب. میوه ارزان است. اینجا میوه هست. بله. اگر یک چند تایش ببینیم کمی گپ بزنیم سرش، صحیح است؟ بیایید. انگور زیاد است نسبت به امرود است، سیب است، انار است، مالتا هم دیده میشه. این انگورا کجایی است؟ این میوه را که میبینید صاحب در مجموع کل از این میوه وطن خود ما و شماست. میوه جلال آباد، از کنر، از لغمان، از قندار، از شمالی. همین انگورا مکمل از شمالی است. اینی مالته ما که الحمدلله از جلال آباد و از کنر و از لغمان است میاد صاحب. او انار ما که از قندار است صاحب. فقط یگانه چیزی که اینجا خارجی است همون کیوی است، بس خلاص. خب خیر در بین قدر وطنی یک خارجی ها معلوم نمیشه. مشکل نیست ولی. خب این انگور چقدر است همین الا سیره؟ این انگور است 12 کیلو. 12 کیلو 7 کیلوی ما یک سیر میشه. دیگه تقریبا یک سیر 5 کیلو فکر کنم. سیرش چند میه؟ این تقریبا میه همین جمله همین کارتن میه 7.5 صدر پس. این حالت یک کمک واضح‌تر سرش گپ بزن که بفهمن. از کیلوی 100 افغانی ها مینه پایین تر هستن نسبتا. حالا تقریبا انگور ما فکر که آخر است، یعنی مای قوس میشه در قبض خود فکر کنه که کل چیز ختم میشه انگوری گپا. اما فعلا بازم نسبت به اینکه کم است ارزان است صاحب. این 700 میه مثلا، او 500 میه، او 600 میه، اینی 7.5 میه. اینمی نرخ اینا مثلا این مالتا بهترین مالتا است، اینمی 4.5 است نرخش از وطن خود ما و شما است. این انگورا که قیمتاش فرق میکنه باز وزنشون فرق داره. بله صرف در وزن یا در کیفیت هم؟ وزن نه دیگه، اون طایفی است، یا سینی است، و شنگلخانی است صاحب. صرف یک ذره هم چهره و قواره و نام دیگه. بله صاحب بله. اما نامش فروخته میشه یا انگورش؟ نه انگورش انگورا فضل خدا کلش خوبش است، هیچ کدامش خراب نیست. بله شکر که از وطن خود. باز الحمدلله میوه ما و شما کلش از کیفیت بالا برخوردار است نام خدا. شک نه در او شک نداریم. خب منتها یک گپ است نه؟ حالا امی بوت وطنی هم قیمت است، امی میوه وطن هم قیمت است. امی میوه خارجی، امی بوت که در مغازه هست نه که به نام چینایی میگن. خب اصلا در دنیا همی مال چین بسیار با کیفیت است. خب مشکلی است که با استجار ما یک ذره یک بمو سیستم ما یک ذره کوره میره اونجا فرمایش میده و می اقتصاد ما دیگه. بله باز اینجاست که بر ما مشکل خلق میشه. یعنی اگر ما بخوایم که وطن خود ما به پای خود استاد شود، باید هم پایینترین میوه خدا، پایینترین بوت خدا، پایینترین لباس خدا باید هم رو به پیسه بسیار بلند بخریم، به خاطر که وطن خود ما باید به پای خود استاد شود، کامیاب شود. مثلا شک اگه باشه بله هست ان شاء الله پیدا میشه. قیمت خاص حالا اگه باشه که بخریم. هست ان شاء الله هر چیز هست. بخیر باشین. اینی مالته کجاست؟ از جلال آباد است. مالته جلال آباد. بله. این باز ارزان است؟ این خوب است، ارزان است. الحمدلله از وقتی که مالتا شروع شد پاکستانی را کسی هیچ ان شاء الله نمیخرند اینجا. بچی بسیار خوب مالتا است، به بیام است، ارزان است و همین مردم استفاده میکنن از وطن ما است. اونو خارجیش یک ذره رنگ رخ داره، خیر یک ذره تو لورک است. نه بسیار خوبش است این مالتا، پوست نازک است، میبینی بسیار خوبش است این مالتا. معلوم میشه اینا باشه یک تاشم سعی کنم که باز نگوین که از دلش گپ زد. نه سعی این چیزی که از دیگه اون یک اینا باز یک چند روز بعد بیشتر خوبتر میشه، به خاطر که نو شروع شده کمک یک رگ خامی داره، باز پخته میشه درست میشه. این نو از دیگه. نه بله نو. باز پسندترا ارزان میشه. بله شما سیستم ها رو یاد گرفتیم نه؟ بله. خب یک بیادر دیگه ما میگه اگه پالش شوه او سابقایی که از خارج می آمد
اونها باز در جالیگکا مانده میشه. والا وا خو صاحب درست از اونجا خو طبعا نسبت به ما وا پروسس و بسته‌بندی و گپای فرق میکنه وا با استاندارد جهانی جور میاد. ما شما خو مثلا همین سیستم کردکی ما خوبش هست که مذهب ارزان باشه میوه بخوریم. همین بسیار ما هم جالیدارش چی کنیم که مزه نه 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 بهترین مالت است همین. بله آ صاحب فقط کیفیت چه ما شما کیفیت کار. بله آ بخیر باشین. قربانتون. با سلامت. قربانتون. با عزت باشین. خدا نگهدار. شار خربوزه که میگن نه یگان وقت شار خربوزه نه شار کیله شار میوه کیجا میوه بسیار زیاد است اما اینجا میخوایم که امرای بیادر سلام خوب هستین نه پالیتان بشین اجازه است چی میخوری سیب میخورم اگه اشتیا داری نو تو بگی یک قاش که ما هم بخورم والا میگن در جای بیا یک فریمانی باشه که نخوری هم نمیشه خود نخوری دیگه فکر کن نادیده هستی میه بهشت یاد نه یک کس مرا گفته بود که وقتی یک چیزی را میخوردی دانت پر بود گپ نزن. در پایین ویدیو نظرات شریک ساخته بودم با او خاطر ما معمولم سیور خوب جویدم قرطش کردم باز بعد از او گفتم گپای من. نامت چیه؟ محمد فهیم. فهیم جان گل خودت هم دیگه این مارکت میفروشی میکنی؟ نه من ترچیوانی میکنم. یگان بار ایسوسو میبری؟ بله. حتما دیگه میوام خیلی معلوم میشه که میخوری. آقا یگام تو ایسوسو میخوریم. سابق زیادی طرف میبردی در کراچی میوه را یا سابق میبردیم حالا خب بازم ناشگری نشه حال کار کم است. دیگه چی کنیم چاره چیز؟ بیا خیر باشه. همی که خوش هستی خنده میکنی بیایم خوب است همیشه اما تو و اگه خوشم نبودیم خود انگیزه بتیم خود یک رقم تو قوی احساس کنیم. بیشک به نظر من خوب است نیست؟ بله چرا نیست. باید آدم توکل خود به خدا. سابق روز چند سودا میکردی به شک؟ سابق نمی کرد کار می امروز 1-4-5 ساعت. حالا ناشگری نشه از هیچ کده خوبه همون 2-3 سالش دکش است. بیا میشه بخیر. تشکر از سیب. بخیر باشی. قربانت امرای خودت هم گپ میزنم پدر جان. تشکر. چطور هستی؟ صحت خوب است؟ شکر الحمدلله. بخیر باشه. خوبه. بخیر باشی. خیر باشه. حالا چطور شده کیله؟ کیله کم قیمت‌تر شده. یک چند روز پیش ارزان بود. خب چند روز پیش چند بود درجن؟ درجن 45 میره میفروختیم مال 50 55 میفروشیم. از مارکت 55. بیرون دیگه بیخی 60 70 شده. کیله رو میبرن مردم. کیله خوب. آلدمی کل مارکت چند رقم کیله است؟ 4 رقم. 4 رقم کیله. کجایی از چی رقمیه؟ یا هندی چیز است پاکستانی هستن کلشون. پاکستانی هستن. هندی هم است؟ هندی است و مردم کم خرید است. قیمت هم است. این کجایی است؟ این پاکستانی است. درجن 50 رو پک از جواب برند دیگه در بیرو خب باز خریده نمیتونی. باز خرابایش این رقم کیله هم داره. اینی را ارزان میته. یعنی کیلگه ارزان میته. یار 35 میفروشه، یار 60 میفروشه، 50 میفروشیم هر رقم مشتری از دلش. یکی رو 5 روپیه کمتر میکنه یکی زیادتر میکنه. بیا خیر اگه ایجا 30 روپیه سودا میشد در بیرون حداقل 40 روپیه میخرید مردم اینی خوبش بود. مارکت قیمت‌تر است راست میگه. مارکت چرا در مارکت قیمت؟ اینجا خود سرمایه‌دارا می پیسه دارا می خوبش میگیره. خوش میکنه من 600 دلار بود حالا قیمت‌تر هم شده داره. پاکستان قیمت شده. بیا خیر تشکر. بخیر باشین. سلامت باشین. بخیر باشین. نام خدا قدر کیله است زمینجا کیله است که این تا اونو طرف کیله است. کیله پاکستان گفتن است. چطور هستی پدر؟ صحت خوب است پدر جان؟ جور هستی پدر جان؟ جور است. صحتت خوب است؟ صحت خوب است. یک رقم تو جگرخون هستی یا چطور؟ نه جگرخون میشه دیگه خوب. خود جین سعود پروش نتر دیگه نمیشه سعود. در مارکت میوه چقدر پیشانی آدم واز باشه چقدر آدم خوش باشه تر تازه باشه نه در مارکت میوه مثل که میوه مثلا تر تازه است نه مگم خود رقم چرت میزنی
ما والا قضیه در نقل بودیم دیگه، در غرب بودیم دیگه. من خب مزاحم گپایتا نشدم. نه خوب خیر باشی. چطوره بازارای کیلا؟ خوب است والا، بای نمیره دیگه. این هم پاکستانی است. پاکستانی است. پاکستانی یا این هم درجن چل است 50. 50 یا 50 از در مارکت 50. آه والله حالا امسال تو قیمتی شده یا سالهای پیش هم قیمتی بود؟ نه سال قیمتش ده. یعنی قیمت نبود نه؟ نه حالا چرا این قیمت شده؟ برات معلوم است؟ دیتر است که حالی پاکستان یخ شده، خودش میخوره. با مو خاطر نه افغانستان بخره نخره و دقیقا نیه دیگه وانا. خودش چاره خودم میکنه آه خلاص دیگه. حالا میگن امسال پاکستان خودش میخوره کیلا را. اگه اینجا بیا فریمانی شوه خب این کم میاد قیمت هست. همونطور است؟ دیگه همونطور است. بخیر باش، تشکر پدر جان. بخیر باش. سلامت باشی. چطور هستی بیادر؟ صحت خوب است؟ بخیر هستی؟ جانتان جور است؟ والا این دین بیا تو دین بین میوه استاد شیم که یک ذره کتوتر تازه معلوم شیم. ما خود تمام روز در این سرکا گزارش میتیم بیخی از این خاک و خاکبادی سعی که در بین میوه باش کل تا نام خدا تر تازه هستیم. قربان شم. نام چی است؟ اسم گلاباس ارغندیوال. ارغندیوال صاحب عزیز. خب اولی را بگو که چه وقت از کار میوه را میکنی؟ کار میوه را خود 20 سال میشه که ما کار میوه را میکنم و در این مارکت مدت 2 سال میشه که ما اومدیم. سال کمپانی کار میکنم. اینجا خوب بود یا کمپانی؟ والا او پرچون است، اینجا عمده است. به خاطر یک ذره اینجا سهولت است، اونجا خوب بازار است. اینجا پیسه‌ش هم دبل است. و تاوانش هم بدل است. تاوانش هم دبل است. آه. خب این سیب کجا است؟ این سیب غزنی است. در کل مارکت میوه هم یک سیب است؟ نه، همه ولایت ها باز زیادتر داره. سیب پغمان است، میدانشار، وردک و سیب غزنی می عمده سیب دارن. کدامش تو سره و قیمت فروخته میشه؟ سیب میدان وردک و ارغنده و پغمان او سیب غزنی. اول باز غزنی در سیزن اول غزنی ما برای سیبش. این به خاطر از ستره معلوم میشه. بله بله. اگه میمانی و ترا یا سیب زرد چون کابل خوش میکنه، باز طرف جنوب سیب سرخ خوش میکنن. در خود مارکت دیگه این ما که در یگان جای پرسان میکنیم بسیار قیمت میباشه. در خود مارکت یک خلطه سیب یک سیر است دیگه. بله آیا. چند است این 350 روپیه. در خود مارکت 350 روپیه. آخه امروز 330 روپیه ما خرید شده. هدف می نبود که تو قیمت سودا میکنی، یعنی میگم قیمت شده. قیمت شده. این حال تقاضا زیاد شده، عرضه کم است. به خاطر از این میگم که سیزن آخر است، حالا چون پاکستان میره خیلی سیب. گپ خوب یاد کردی که اینال من پرسان بکنم. تا بال رفته؟ دمی 3 ماه زیاد رفته؟ رفته خودم چند وقت پیش به خاطر این کشته ما بلند کردن ترخم بند بود. چون خیلی میوام خراب شد. اگر انگور بود مثلا سیب بود. و سیب کالا بالا رفته، انگور کم شده، انگور خدا خلاصی است. با می خاطر سیب بلند رفته. چرا از این مردم استفاده زیاد میکنن، هم اینجا هم پاکستان. سیب زرد و سرخ هم فرق داره در مزه؟ بله. سیب قیمت هم؟ در قیمت هم فرق داره. سرخ باز ارزانتر است، سفید قیمت است. باز سرخ هست؟ این سرخ. این سرخ کجاست؟ این سرخ پغمان. پغمان؟ پغمان است بله. این چند است؟ این 220 روپیه. در مارکت؟ در مارکت بله. 200 ما خریدیم. خب بیرو دیگه شاید 200 270 هم چیز. این چیز است. خب باز فرق داره، سه فرق داره. کدامش او زیاد داره؟ او دار سفید است. این میای زره رنگ و رخ داره. رنگ و رخ هم داره و اگر دیده باشی در بازار خود تمام روز سر کار در بازار است. جوس از میوه سیب سفید میتیتن. میگم چهرهش فروخته میشه. بله آخه او میگه روی کاسه خورده میشه. اما تراس والا امسال فریمانی انار هم زیاد است. عالی انار هم میره بیرون نمیره؟ میره پاکستان میره. پاکستان، دبی، چون حالا داله زوایی بند است دیگه. مشکل خلق کرده. او داله زوایی اگه باشه برای دیقانای ما خود یک مفاد زیاد گزاف میرسه. او امسال باز یک قصه است که انار از مرض زده، کفیدگی خیلی میاد، اون درخت میکفه.
اینمی انار قندار است، چون از تگاو هم است، خالص سیزن انار قندار است. تشکر، قربانت شم. با عزت باشین. خدا نگهدار. بخیر باشین. اسم محمد نظیر. نظیر جان گل، امی امرود تا دیدیم اینجا گفتیم در امرود گپ بزنیم سرش که یک رقم دیگه هم داره اونجا، نه سفید هم است، این سرخ است. این املاک سرخ است. این زیافتر مردم به خاطر جوسش استفاده میکنن دکاندارا. خاطر هم میخورن دیگه بدون از میخورن. مشکل از زیافتر دکاندار به خاطر جوس میبره، به خاطر که خسته نداره. خسته دار شما؟ خسته دار شما از تاجیکی نام داره. در کل مارکت هم یک امی دو رقم امرود است. بله، 3 رقم امرود سفید، 3 رقم امرود سفید است. از کجا میایه هر دوی ازی؟ این از وطن خود ما شما از کنر است. خب شک شده. خود ما بله. سفیدش بود از بیرون. او از پاکستان است بله. اصلا غلط نکردم که اونو از خارج میایه، از وطن ما است. این وطن خود ما است. عشقی سی. چه رقم عشقی است؟ عشق وطنی است، عشقی است. بخستاد شو. در کجا ازی نوشته است که عشقی است؟ عشقی به این خاطر که ما محتاج خارج نیستیم، از وطن خود ماست. الحمدلله شکر که از وطن خود ماست. والله من میگم چی گپ زدی و خدا بخی به دلم گپ زدی. از وطن خود ما که از باز عشقی هم از وطنی است عشقی. عشقی 100%. خب این چند میه؟ این خو کارتونه کلانش میه 300 یاش میه 220 روپیه. وزنش چقدر؟ یا داره 3 کیلو. 3 کیلو. یک قطار داره 3 کیلو. این کارتن خوردش است؟ بله. این با رقم برنامه سیدی میگن یا توفا برات بگم میانه. یعنی میه قطار داره بسیار لوکزیور میشه. یکم تا خانه خسر خم از ویگر میره. تا برابر است. خانه خسر که جای مهم است که چی را میبرن؟ املاک خونه منظور میگن توفا است. نه اون سیدی گفتی چی؟ یا سیدی. سی وی. یعنی قطار داره خوبی سر زیر نداره. این قطار داره خوبش. والا آدم در خانه خسر باید از چیزای بالا را ببره دیگه. خرجش زیاد داره، یعنی دستا میوه دیگه از این که امروز تو سر نیست. اینا رو تو یک پس هر کی اقتصادش. او تو نفر است که 20000 نه، تو نفر است یک تاشون برده نمیتونه. مشکل است. اقتصاد مهم است. خسته نباشی. خوب هستی؟ چطور هستی؟ شکر پدر. جان جور است؟ شکر پدر. نام چی است؟ نام حمیدالله. همین جان گل. والا این کارت بسیار سخت نیست. والا سخت است دیگه، چی کنیم می کار در است. زندگی اما باید زحمت بکشید. باید. ولی کیله را ما اونجا پیشتر دیدیم کیله زرد. این کیله سبز است. چرا سبز است؟ سوالی را بگو. خب ساز خب بخاطر از اینکه از پاکستان میه زرد خو نمیشه و کلش خراب میشه داره، بخاطر از این ساز میه اینجا پخته میکنیم باز دکان. خب به خاطر این رمت تا این خام است دیگه. آلی خام است، دوا ما نخورده ای. خب این فعلا از این میتونه کس بخوره؟ نه نمیچ تو سخت سنگ واری. یه پوست اگه پوست هم بخوایم بکنیم نمیتونیم. نه نمیشه پوست. نمیشه؟ نه. خب از پاکستان تا اینجا در این موتر میاد. دمی بیه. ولی باز چقدر مصرف میخوره؟ والا دیگه میخوره. پیش که بود کیله ارزان بود، حال قیمت شده. کرایش هم 240,000 و 30,000 میقدر کرا میخوره دیگه. 240,000 افغانی دیگه. نه کلدار. تا اینجا میایه. تا اینجا میایه. خب بازی کیله سبز که میارین بعد از این بازی کجا میره؟ این میره داخل دکان اونجا. داخل گدا. اونجا کورت میکنیم، قطار میزنیم، بازیرش دوا میتیم، ماشین است. دوا چی است که باز زرد میکنن؟ او یک رقم دواست که داخل ماشین چی میشه او میسوزه، بوی از او کیله را نرم میکنه. به ساعتای 12 ساعت یا 16 ساعت میمانیم برش و نرم میشه، بازی را تیت میکنیم. خب یعنی در 12 ساعت بازی پس جور میشه؟ یک کمی نرم میشه، میده میشه. خب از حالت سختی خود اعلام میده، بازی را تیت میکنیم. بیره که تیت کنیم دیگه باز اگر گرمی باشه هوا یخ میتیم، اگر زمستان باشه باز گاز چالان میکنیم به خاطر از که نرم شه. خب حالی بازی مزهش خراب نمیکنه این رقم؟ نه اصل مزهش میکشه، حال خود که بخوری صابون و آریس مزه نمیته. بچه‌ها یوتیوب و تلویزیون هم برین، سابسکرایب بکنین، لایک کنین، گزارش‌های ما را ببینده باشین، نظریاتتان هم با ما شریک بسازین. تا گزارش‌های بعدی خداوند یار و نگهدار همه ما.